با مجموعه چهارم امتحان آیین‌نامه راهنمای رانندگی در بریتانیا در خدمت شما هستیم و چند تا از علائم راهنمای رانندگی در بریتانیا رو با هم بررسی می‌کنیم. لطفاً قبل از شروع برنامه سابسکرایب کنید و با لایک خود ما رو حمایت کنید. یادگیری نام انگلیسی این نشانه‌ها قطعاً برای امتحان تئوری تست حیاتی خواهد بود. همان گونه که قبلا هم توضیح دادیم، علائم دایره شکل علامت‌های دستوری هستند و نکته اینجاست که بعضی از آنها با کلمه نو آغاز خواهند شد. علامت اول ماکسیمم اسپید پس. قبلا گفته بودیم که درون این علامت عددهای دیگری نیز قرار خواهد گرفت. علامت بعدی علامت No Vehicles هست. No Motor Vehicles. این علامت به شما نشون میده که عبور اتوبوس‌ها ممنوع خواهد بود. علامت سبقت ممنوع یا No Overtaking. No Toes Caravans. هر وقت این علامت رو میبینید عبور ماشین های یدک‌کش و همچنین ماشین هایی که کاروان حمل میکنن ممنوع است. علامت بعدی No Vehicles Carrying Explosives. عبور ماشین های حمل کننده مواد محترقه ممنوع است. No vehicles or combination of vehicles of length shown. در این علامت طول خودرو یا ترکیب از وسایل نقلیه یا وسایل نقلیه ترکیبی بسیار مهم است. نحوه قرارگیری دو فلش پایین علامت در یادگیری اسم این علامت به شما کمک بسیاری خواهد کرد. طول مجاز به صورت عدد بر روی علامت نوشته شده. No vehicles over height shown. باز هم اینجا نحوه قرارگیری فلش ها به شما کمک خواهد کرد که بدونید که عدد نوشته شده نشان دهنده ارتفاع خودروست و ارتفاع خودرو نباید از این حد تجاوز کنه. این علامت در مورد عرض خودروها است. No vehicles over width shown. عبور خودروهایی با عرضی فراتر از عددی که بر روی علامت راهنمای رانندگی نمایش داده شده ممنوع است. Give priority to vehicles from opposite direction. باید به وسایل نقلیه‌ای که در خلاف جهت شما رانندگی می‌کنند حق تقدم دهید. به این نشانه No right turn گفته میشه. گردش به سمت راست ممنوع است. و در اینجا No left turn. گردش به سمت چپ ممنوع است. این علامت رو قبلا هم توضیح دادیم. No U-turn یا دور زدن ممنوع است. No good vehicles over maximum gross weight shown. عبور خودروهای حمل کننده کالا با وزن ناخالص نوشته شده بر روی علامت دستوری ممنوع می باشد. علامت بعدی No waiting هست. با دیدن این علامت شما میتونید توقف کنید و یا مسافر را سوار یا پیاده کنید، اما حق ایستادن طولانی مدت ندارید. و اما علامت بعدی No stopping. با وجود این علامت شما به هیچ عنوان حق توقف رو نخواهید داشت، مگر اینکه در زیر علامت ساعت‌های عدم توقف ذکر شده باشه که شما در ساعتی غیر از ساعت‌های ذکر شده میتوانید توقف داشته باشید. اسم نشانه بعدی Ahead only هست. این نشانه یعنی شما فقط به صورت مستقیم میتونید حرکت کنید. نشانه بعدی Turn left ahead. قبلا هم گفتم که نشانه هایی که در درون دایره آبی هستند جهت را به شما نشان خواهند داد. اسم این علامت Turn left هست. حتما متوجه تفاوت این علامت با علامت Keep left یا علامت Turn left ahead باشید. Vehicles may pass either side to reach same destination.
این علامت از ترکیب دو علامت keep left و keep right گرفته شده و شما برای رسیدن به یک مقصد میتونید از هر دو مسیر استفاده کنید. علامت بعدی علامت مینی راونداباوت هست. دقت کنید وقتی این علامت رو میبینید حق تقاطع با ماشین سمت راست هست. Segregated pedestrian and pedestrian route. Segregated یعنی تفکیک شد و در این علامت مسیر دوچرخه و مسیر عابر پیاده از هم جدا شده. علامت minimum speed یا minimum speed permitted. علامت end of minimum speed هست. این علامت بعد از علامت minimum speed خواهید دید. بعد از این علامت یک علامت دیگری برای سرعت خواهید دید. Buses and cycles only. کاملا مشخصه که فقط اتوبوس ها و دوچرخه میتونن از این مسیر عبور کنند. علامت بعدی trams only. ترام ها یا ترامواها معمولا در سطح خیابون حرکت میکنه. و اما علامت های مثلث شکل هشداری. Dual carriageway ends. این علامت نشانه پایان اتوبان هایی است که ما اونام اتوبان های دو بانده میگیم. دقت کنید این علامت رو با علامت جاده از هر دو سمت باریک می شود، اشتباه نگیرید. Road narrows on right. Road narrows on both sides. Crossroads. Junction on bend ahead. این علامت نشان می‌دهد که در پیچ جاده پیش رو یک تقاطع وجود داره. به این علامت T junction ahead هم میگن. حق تقدم با خودرویی هست که به سمت چپ خواهد پیچید. در اینجا خودروهایی که از سمت راست وارد تی جانکشن میشن حق تقدم نخواهند داشت. این علامت استگت جانکشن هست. تقاطع میتونه از سمت راست یا چپ به صورت پلکانی قرار بگیره. Traffic merging from the left. merge به معنی ادغام هست. خودرو از سمت چپ به مسیر اصلی ادغام میشن. Double bend first to left. این علامت نشون میده که شما وارد یک توالی از پیچ ها خواهید شد که اول به سمت چپ خواهد و شما در این محدوده سرعت خود را باید کاهش بدید. علامت بعدی علامت bend to right هست. به این علامت bend ahead to the right هم میگن. این علامت هشداری به شما هشدار میدهد که جاده پیش روی شما یک انحنا یا پیچ متمایل به راست دارد که احتیاج است سرعت خود را کاهش دهید.
علامت بعدی علامت uneven road هست. جاده پیش روی شما مسیر ناهمواری رو داره. Two-way traffic crosses one-way road. کلمه ahead معمولا با علامت‌های مثلث شکل همراه خواهد. این علامت نشان می‌دهد که جاده پیش روی شما که یک جاده یک طرفه است توسط یک مسیر دو طرفه قطع می‌گردد. اسم دیگه این علامت Two-way traffic and road crossing ahead است. نام این علامت Two-way traffic straight ahead هست. این علامت رو با نام Two-way traffic هم میشناسن. اسم این علامت به فارسی جاده دو طرفه یا مسیر دو طرفه است. اسم این علامت Opening or Swing Bridge Ahead هست. در مقابل شما پلی قرار دارد که به صورت علاکلنگی و افقی باز می شود تا کشتی ها از مسیر آبی بدون برخورد به پل عبور کنند. نام این علامت Low Flying Aircraft or Sudden Aircraft Noise هست. این علامت به رانندگان هشدار می‌دهد که اگر صدای هواپیما شنیدند یا هواپیمایی در حال پرواز در ارتفاع پایین قرار داشت غافلگیر نشوند. علامت بعدی Falling or Falling Rocks. نام دیگر این علامت Risk of Falling or Falling Rocks Ahead هست. این علامت نشانه ریسک بالای ریزش کوه است و یا اینکه سنگ‌های در میان جاده ریخته شده است. این علامت Slippery Road یا Slippery Road Ahead هست. علامت Step Hill Downwards که نشون میده که شیب به سمت پایین میباشه. شیب جاده در این مواقع 10% است و باید حتما از Low Gear استفاده کنید. اما Step Hill Upwards شیب به سمت بالا و 20% است. علامت پیش رو علامت Tunnel Ahead است. علامت Tramps Crossing Ahead. این علامت عبور تراموا رو نشون میده به ما. Level Crossing with Barrier or Gate Ahead. قبل اینو توضیح دادم اگر این حالت سد و مانع وجود نداشت بدون barrier و گیت هست که میشه Level Crossing without Barrier or Gate Ahead. School Crossing Patrol Ahead. این علامت رو در نزدیکی مدرسه ها یا محل بازی بچه ها خواهید دید. نام دیگه این علامت Children Going or From School or Playground Ahead هست. معمولا در زیر علامت یک تابلوی سفید که روی اون نوشته شده پترول دیده میشه. Frail Pedestrians Likely Ahead. Frail به معنی نحیف و ضعیف هست که میتونه یک فرد نابینا یا معلول باشه. علامت pedestrians in road ahead هست. در مسیر پیش رو ممکنه آبرین پیاده به خطر بیفته. علامت معروف zebra crossing. Overhead electric cable. Available with headroom indicated. در این علامت عرض مجاز خودروها تعیین شده و علامت‌های بالا نشان دهنده ارتفاع خودروهاست.
cattle. نام دیگر این علامت cattle likely to be in road ahead هست. در جاده پیش رو است که وجود گلا یا احشام وجود داره. Wild animals. Wild horses or ponies. اسبای کوچک رو پونی میگن. Accompanied horses or ponies. ریسک حضور اسب‌ها و سوارکار در مقابل شما وجود داره. این علامت risk of ice هست. ریسک بودن یخ یا برف فشرده شده در مقابل شما وجود داره. Traffic queues like ahead. این علامت road hump ahead هست. Distance over which road humps extend. مسافتی که در مقابل شما سرعتگیر یا مجموعه از سرعتگیرها وجود داره نمایش داده شده. این علامت خطر هست. تابلوی سفید رنگ زیر این علامت نشان دهنده نوع خطر هست. در مسیر پیش رو hidden lip یا شیب پنهانی وجود داره. علامت soft wedges or soft wedges ahead. حاشیه و لبه جاده که معمولاً قابل دیدن نیست در حدود 2 مایل در جاده وجود داره. Side winds. Hump bridge. Worded warning sign. هشدار به صورت یک کلمه در درون مثلث قرار داره. به این علامت word warning sign هم گفته میشه. فورد جریان آب هست که ممکنه از عرض جاده عبور کنه. Quayside river bank. این علامت به راننده هشدار میده که شما به انتهای جاده نزدیک شدید و در انتهای جاده ممکنه اسکله یا ساحل رودخانه وجود داشته باشه که ممکنه لبای اون دیده نشه. Risk of grounding. این علامت به رانندگان در مورد خطر زمینگیر شدن روی پل‌های کهاندار، ریل‌های آهن یا محل عبور تراموا هشدار میده. علامت loose chippings یا loose chipping on road ahead. قطعات کوچک سنگ یا شنریزه در جاده پیش رو وجود داره. این علامت رو میتونید در کنار جاده‌های تازه آسفالت شده ببینید. red wax. ما به اون میگیم جاده در دست تعمیر است. این علامت معمولا به صورت موقت در کنار جاده‌های در حال تعمیر قرار میگیره. این علامت stop and give way هست. معمولا وقتی به این علامت میرسید 5 تا 8 ثانیه باید توقف داشته باشید. School crossing patrol. معمولا این علامت رو برای گشت و عبور مدرسه خواهید دید. علامت معروف National Speed Limit یا NSL. No entry for vehicular traffic. به این علامت no entry هم میگن. Give way to traffic on major road. در این علامت شما باید به خودروهایی که در مسیر اصلی قرار دارند حق تقدم بدید. Traffic signals not in use یا light signals not in use. چراغ راهنما به صورت موقت کار نمی‌کنه. Light signals ahead at level crossing, airfield or bridge. معمولا این علامت رو در level crossing ها، محل عبور قطارها و ترن ها و مناطق هوایی و پل ها مشاهده خواهید کرد.
اما معمولا این علامت در لول کراسینگ هایی که بدون گیت و بریر هستن دیده میشه. Sharp division of right left. در مسیر پیش رو یک انحراف شدید به سمت چپ خواهید داشت. Primary route forming part of a ring road. مسیر اولیه بخشی از کمربندی است. علامت‌های قهوه‌ای علامت‌هایی هستند که توریست ساین هستند. Distance to camping و caravan site. مسافتی که به کمپینگ یا سایتی که کاروان‌ها میتونن قرار بگیرن نمایش داده شد. With fellow Boston cycle lane. در این علامت مسیر دوچرخه و اتوبوس در یک جهت قرار دارد. Contraflow bus lane. مسیر شما و مسیر اتوبوس در جهت مخالف قرار دارد. With fellow pedestrian lane. در این حالت مسیر دوچرخه در سمت چپ خودروی شما قرار میگیرد. Neutral road for vehicles. این علامت رو در پارت سوم توضیح دادیم. Entrance to controlled parking zone. دقت کنید شما در ساعت‌هایی که نمایش داده شده حق توقف ندارید. Countdown markers at exit from motorway. دقت کنید که هر موقع شما به خروجی نزدیک میشین این علامت کمتر میشه. 3 2 و 1. Traffic has priority over oncoming vehicles. Home zone entry که منطقه شلوغی است که معمولا در اون خانوارها زیاد هستند. در این منطقه سرعت خودرو بسیار پایین باشه. School bus. این علامت در جلو و عقب اتوبوس مدرسه قرار میگیره. Start of motorway. اگر بر روی این علامت خط قرمزی مشاهده کردید نشان دهنده پایان بزرگراست.